جلسه ششم دوره مقدماتی نرم افزار افتر افکت. امروز در مورد ترانسفورم ها صحبت میکنیم و بحث انیمیشن رو بیشتر باز میکنیم. سلام به همه دوستان، من هوجی هستم. توی این جلسه از دوره مقدماتی نرم افزار افتر افکت در مورد ترانسفورم ها میخوایم صحبت بکنیم. ترانسفورم ها حرکات اولیه در نرم افزار افتر افکت برای ایجاد یک موشن هست که اولیش تغییر سایز، حرکت در محور X و Y، چرخش و میزان بودن یا نبودن یک آبجکت در کامپوزیشنمونه که توی نرم افزار بیشتر در موردشون توضیح میدیم. من با شورتکات کنترل وای یه سالید 200 در 200 ایجاد میکنم و روی این میخوایم در مورد ترانسفورم ها صحبت بکنیم. این ترپسی که گفتم، اینجا من یه تکست بنویسم. با این گزینه تکست از این بالا هم کار خاص، یعنی چیز عجیب غریبی نیست، میتونیم تایپ بکنیم. من اینجا ترپس رو براتون تایپ میکنم. خب میبینید این یه کلمه است که ساختگی من درآوردیه، یعنی چیز خاصی نیستش. میخوام بهتون توضیح بدم که این هر حرفش مخففه، چه کلمه‌ایه، از کجا اومده و به خاطر سپردنش چقدر برای شما میتونه مفید باشه. من اینو پاکش میکنم که لایه اضافه ایجاد نکنم. خب من اینجا یه سالید 200 در 200 ایجاد کردم و میخوایم ببینیم که چطور میتونیم توش تغییرات ایجاد بکنیم و مفهوم انیمیت و اتوماسیون رو بیشتر توضیح بدیم. از منوی لیر منیجرتون توی این قسمت توجه بکنید. این کشو رو که باز بکنیم هیچ افکتی هم اضافه نکردیم. گزینه‌ای داریم به نام ترانسفورم. وقتی این ترانسفورم رو باز میکنیم 5 تا گزینه میبینیم که اینها هر کدومشون ترانسفورم های ما هستن. یک سری تغییرات ایجاد میکنن. اگر اون ترپس رو در نظر بگیرید، T میشه opacity که شورتکات T هست، R rotation که چرخش ایجاد میکنه، anchor point مرکز ثقل لایمونه، position جاییه که لایمون قرار گرفته، اسکیل هم سایز لایمونه. opacity میزان بودن یا نبودن مقدار این آبجکتمون توی صفحمونه. همینطور که نگاه میکنید من هرچی کمش میکنم این مقدار کم و زیاد میشه. گزینه بعدی ترپس. گزینه بعدی ترپس ما روتیشن هست که اگر نگاه کنید، خوب دقت بکنید، 2 قسمت ورودی داره. قسمت اول که 0، من اینو جابجاش میکنم، زیادش میکنم، زیاد و کمش میکنم، میبینید هیچ تغییری ایجاد نمیشه. ولی میام گزینه جلویش که زاویه داره، علامت زاویه داره، کم و زیادش میکنم. خوب دقت کنید، من اینو همینجوری میچرخونمش، اضافه میکنم 360 درجه رو که رد کرد، اینجا مقدار 0 من شد 1. یعنی این اومد 1 دور رو برای من محاسبه کرد. اینو هرچی بیشتر من میچرخونم میبینید شد 4. همینجوری بچرخونم این مقدار دور من تغییر میکنه. این خیلی کاربرد داره واسه زمانهایی که میایم یه چرخشی رو ایجاد میکنیم و میخوایم که این چرخش مثلا 2 دور باشه، 3 دور باشه، دورش کند باشه یا دورش سریعتر باشه. این برای این زمانها به کار ما میاد. اسکیل که شورتکاتش S هست، ما از همینجا میتونیم بزرگتر یا کوچکترش بکنیم. ولی توجه بکنید وقتی که من سایز آبجکتم رو بزرگتر میکنم، خود آبجکت من بزرگتر نمیشه، فقط توی کامپوزیشن من سایزش بزرگتر میشه و فضای پیکسلی که اشغال کرده بود بیشتر نمیشه. اینو در نظر داشته باشید. رزولوشن همون رزولوشنه، من فقط دارم سایزش رو توی تصویرم بزرگتر میکنم و اگر من بخوام
این سالیدم رو بزرگتر بکنم با کنترل شیفت وای میام خودشو بزرگتر میکنم، نه اینکه اسکیلش رو بزرگتر بکنم. این رو هم در نظر داشته باشید. اینجا یه لینکی داریم که زنجیره، اینو وقتی که آفش میکنیم میتونیم به صورت غیر متوازن اینا رو طول و عرض توی سطح طول و عرض کم و زیادش بکنیم. این هم گزینه دیگه‌ای بود که میتونیم ازش استفاده بکنیم. از همین جا هم با موس میتونیم به صورت دستی اسکیلمون رو کم و زیاد بکنیم. اگر شیفت رو نگه داریم سایزش رو بزرگ و کوچیک بکنیم تناسب مربعمون از دست نمیره و با همون تناسب بزرگ و کوچیک‌تر میشه. گزینه بعدی پوزیشن هست. این پوزیشنی که اینجا دارید میبینید 960 در 540. یه چیز جالب براتون بگم، اونم اینه که اگر من بیام مکان لایم رو بکنم 0 در 0، این سایزش رو کوچکتر بکنم تصویرم، ببینید میاره لایه من رو میاره اینجا. پس من متوجه میشم که شروع پیکسل های من در کامپوزیشنم از این نقطه شروع میشه و اگر سایز کامپوزیشن من بود 1920 در 1080، اینجا 1920 در 1080 اعمال بکنم میبینید و آخرین پیکسل کامپوزیشن من این نقطه است. پس محدوده پیکسلی من از این نقطه شروع میشه و این نقطه خاتمه پیدا میکنه و اگر بیام نصف این رو، نصف 1920 در 1080 که میشه 960 در 540 رو در نظر بگیرم، دقیقاً وسط قرار میگیره اون لایه من و این خیلی خوبه که بدونید پیکسل ها توی کامپوزیشن کجا قرار دارن. گزینه بعدی انکر پوینت هست که مرکز ثقل لایه من رو مشخص میکنه. همینطور که نگاه میکنید الان 100%. من وقتی اینو جابجا میکنم مرکز ثقلش داره تغییر میکنه، ولی همینطور که میبینید لایه داره عوض میشه ولی این مرکز ثقلش تغییر نمیکنه. چطور میتونیم خود انکر پوینت رو جاش رو تغییر بدیم؟ یه گزینه‌ای داریم، یه ابزاری داریم به نام انکر پوینت تول که شورتکاتش وای هست، همینطور که اینجا اومده براتون میتونیم انتخابش بکنیم و انکرمون رو میتونیم جابجا بکنیم باهاش. حالا اتفاقی که میفته وقتی که الان انکر پوینت من اینجاست، من روتیشن روش انجام میدم، میبینید همینجا داره تغییر میکنه. پوزیشن اعمال میکنم همینجا داره تغییر میکنه. اسکیل به همین صورت. ولی چه اتفاقی میفته اگر من بیام انکر پوینتم رو بذارم اینجا؟ اتفاقی که میفته رو ببینید. من الان میام پوزیشن این لایم رو تغییر میدم. میبینید از کجا تغییر میکنه؟ از کجا حرکت میکنه؟ از این نقطه داره حرکت میکنه. اگر من بیام اسکیلم رو کم و زیاد بکنم متوجه میشید چه اتفاقی میفته؟ داره مرکز ثقل این لایه رو این نقطه در نظر میگیره. یا روتیشن اعمال بکنم حول محور این نقطه چرخش اعمال میشه، برای اینکه این اتفاقاتی که اینجا اعمال کردم و برگردونم به حالت قبلیش. این روی هر کدوم از این ترانسفورم ها میتونم راست کلیک کنم، ریست رو بزنم، ریست. خب حالا فرض بگیرید من میام انکر پوینتم رو تغییر میدم و جای لایم رو هم تغییر میدم. دو تا شورتکات خیلی مهم بهتون میگم و خیلی کاربرد داره برای جابجایی انکر پوینت وسط لایه. یعنی این رو من با یه شورتکات بذارم وسط این لایه، از شورتکات Alt Control Home استفاده میکنیم. میبینید
انکر پوینت هم مستقیم اومد وسط لایه من. حالا برای جابجایی خود لایه وسط تصویرم از شورتکات کنترل هوم استفاده میکنم. پس شد آلت کنترل هوم برای جابجایی انکر پوینت وسط لایه و شورتکات کنترل هوم برای جابجایی خود لایه توی وسط کامپوزیشن استفاده میشه. اگر فراموش کردید میتونید از همینجا روی لایه‌تون راست کلیک بکنید، بیاید گزینه ترانسفورم و گزینه‌های سنتر این ویو و سنتر انکر پوینت این لیر کانتنت رو انتخاب بکنید. اینجا شورتکات هاش هم براتون نوشته که خیلی کاربرد داره. حالا بیایم از شورت کیایی که یاد گرفتیم استفاده بکنیم برای ایجاد یک انیمیت. من از شورتکات P پوزیشن استفاده میکنم و واچ تایمم رو فعال میکنم. همینجا یک کی فریم ایجاد میکنم و میام جابجاش میکنم، میگم از این نقطه روی ثانیه 2 برس به این نقطه. میتونم کلید شیفت رو نگه دارم تا نقطه مسیر مستقیم و صافی رو اعمال بکنه. اتفاقی که میفته من ورک اریامو همینجا میبندم. این اتفاقی که میفته برای اینکه بتونم همزمان ترانسفورم های بیشتری به این لایم اضافه بکنم لازم نیست هر یه بار اینا رو ببندم و باز بکنم این اتفاق بیفته. من الان از پوزیشن استفاده کردم، از شورتکات پی استفاده کردم، میتونم شیفت رو نگه دارم و همزمان اسکیل رو هم اضافه بکنم و میتونم همزمان آر رو هم بزنم، از ترانسفورم روتیشن هم استفاده بکنم. خب من اینو یکم زوم بکنم، یکم کی فریمم رو بیارم عقب‌تر. خب من میخوام همینجا اسکیل رو هم اضافه بکنم، میخوام اینجا این سایزش همین باشه و وقتی رسید اینجا سایزش بزرگتر باشه. من میخوام توی این نقطه اینه توی روتیشنش به این حالت باشه و وقتی میرسه تو ثانیه یکم مثلا انقدر چرخیده باشه. این ساخت تمام پایه تمام انیمیت هاییه که اتفاق میفته و کی فریم اضافه کردن به همین صورت روی فریم هایی که توی جلسات قبل در موردشون صحبت کردیم. این کی فریم ها رو داریم روی تک تک این فریم ها ایجاد میکنیم. فقط منتها ما میگیم از این فریم تا این فریم نقطه اول اینجا باشه، نقطه انتها اینجا باشه، نقطه اول این سایز باشه، نقطه آخر این سایز باشه. پس با شورتکات شیفت و شیفت وقتی شیفت رو نگه داریم میتونیم پوزیشن، اسکیل، روتیشن رو این رو با هم اضافه بکنیم. من شیفت رو میگیرم، تی رو میزنم، اوپاسیتی رو هم میتونم اضافه بکنم و همزمان همه اینا رو با هم دیگه توی انیمیت هم استفاده بکنم. میتونم کی فریم ها کم و زیاد بکنم و اتفاقایی که میفته رو جابجا بکنم. خب این هم مفهوم ترانسفورم ها یا ترپس که شورتکات ترانسفورم ها هست توی دیسکریپشن براتون میذارم، حتما ازش استفاده بکنید، از شورتکات ها استفاده بکنید. انشالله بریم برای مرحله‌ای که بخوایم انیمیشن های حرفه‌ای بسازیم و یه خورده حرفه‌ای تر با افتر افکت کار بکنیم. اگر سوالی براتون پیش اومد توی کامنت ها ازم بپرسید.